وقتی از خدا بچه طلب میکنید، اگه تازه ازدواج کردید، دست و بلند بکنید، اینطوری دعا بکنید: خدایا فرزندی به من عطا بکن که در بدنش سالم باشه، در اخلاقش صالح باشه، در خدمت به دین تو و بندگان تو مصلح و مجاهد باشه. خدایا این فرزند رو با این اوصاف به من بده. و وقتی دادی، خدایا به عنوان سرباز بدون مرخصی خودت فرزند من رو تو لیست مجاهدین دین خودت و راه خودت و نصرت بندگان خودت، اسم فرزند من چه دختر باشه چه پسر باشه بنویس: سرباز بدون مرخصی. این عزیزمون مرگ طبیعی بود، اما مرگ خوبی بود. من فکر میکنم امید داریم به درگاه خداوند. اگر میخوای خدا چیزی بهت بده، برای برادرت چیزهای خوب از خدا تقاضا بکن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند: اگر کسی در خلوت خودش برای برادر و خواهر مسلمانش دعای خوبی کرد، خداوند فرشته‌ای در مقابل او میفرستد. همون لحظه ای که دعاش تمام شد، فرشته دست بلند میکنه به درگاه خدا، میگه: ولک مثل ذلک. خدایا برای خودش قرار بده اون چیزی که برای برادر و خواهرش از تو تقاضا کرد. دعای من و تو به اجابت نزدیکتره یا دعای فرشته معصوم؟ اگر میخوای به چیز خوبی برسید، چیز خوب برای برادران و خواهران تقاضا بکن. اگر میخوای مشکلت حل بشه، برو مشکل دیگران حل بکن که گره زندگی تو حل خواهد شد. مرگ عادی هر مسلمانی 4 چیز برش واجبه وقتی که برادری متوفا میشه: 1 غسل. بهتره که خانوادهش غسلش بدن. غسل میت تاکید بر این شده که هر کسی خانواده خودش غسل بده، اونایی که محرمشن، چون این متوفا و این میت سالهای سال شاید سری زیر لباسش داشته باشه، عیبی خللی زیر لباسش باشه، تو عورتش باشه. خدا چشم بندگان خدا را پوشنده. اما یه غسالی که از خانوادهش نیست بره اونو غسل بده، بعد این عیب مطرح بشه. پس سنته که هر کسی میت خودشو در مرحله اول و دوم خودش غسل بده، چه زن باشه چه مرد باشه. اگر زن، خالش، عمش، دختراش، خواهراش، نوه‌هاش. پس اولین واجب بر میت غسل دادنه. 2 کفن پوشیدنه. در یک تکه پارچه سفید اگر هست، اگر نیست رنگی دیگه، پاک. وقتی غسلش میدن چه؟ وضوش هم میگیرن. 3 نماز بر جنازه، که نیاز میت به این نمازه و این نماز در اصل دعاست. تکبیر 3 هدفه: اللهم اغفر لحینا و میتنا و شاهدنا و صغیرنا و کبیرنا و شاهدنا و غائبنا تا آخر. دعا برای میت. پس این میت نیاز به غسل داره، نیاز به کفن داره، چون مرگ عادی مرده، نیاز به نماز داره. و 4 دفن میت در یک زمین پاک، در قبرستان مسلمان ها. نه این که وصیت بکنه منو تو نخلستان خودم دفن بکنید، این کار نکنید. منو تو باغ خودم دفن بکنید، این کار نکنید. از دعای خیر مسلمان ها وقتی به زیارت قبرستان میرن محروم میشید. بعضی وصیت میکنن که وقتی من مردم تو زمین خودم، تو باغ خودم منو دفن بکنید، این کارو نکنید. تو قبرستان مسلمان ها دفن بشید، همراه مسلمان ها زندگی بکنید، در جمع مسلمان ها میمیرید، تو قبرستان مسلمان ها هم دفن بشید. تا هر کسی در اون قبرستان وارد شد، السلام علیکم
دار قوم مؤمنین غفر الله لنا و لکم انتم السابقون و نحن بكم لاحقون ان شاء الله تعالی. پس چهارمین واجب دفن. اما هر کسی در راه خدا شهید میشه، غسل نداره، کفن نداره، نماز جنازه هم نداره، اما دفن که باید بشه. این امتیاز خداوند فقط به شهید داده، زیباترین نوع مردن. با همون لباس خونیش باید دفن بشه، همون کفنشه، غسل هم داده نمیشه، نماز جنازه هم نداره، با اولین قطره خونش هر 80 در بهشت باز میشه. پیامبر درباره خون شهید و رنگش گفته و بوش گفته اللون و لون و دم و ریح و ریح المسک. رنگ این خون رنگ خونه، اما بوش نزد خدا بوی مشک انبر عوده. در حق خودمون کوتاهی نکنیم، در حق فرزندانمون کوتاهی نکنیم، به خدا پناه ببریم از اینکه با سکته قلبی بمیریم، با ایست مغزی بمیریم، با سرطان بمیریم. از خدا بخواهیم که زندگی ما تحول آفرین باشه و مرگ ما تحول آفرین باشه برای بندگان خدا. همینطوری که شهادت شیخمون در منطقه یه رنسانسی بود، یک تحولی شگرف رخ داد که امروز بعد از نماز جمعه این همه مشتاق نشسته. شما به برکت اون قربانی اینجا نشستید، نه این که من جذاب صحبت میکنم، که نسلهای بعدی و بعدی شیخو ندیدن، فقط نامش شنیدن، اوصافش شنیدن. این تحولاتی که تو منطقه داره میبینی که در رمضان به اوج میرسه، این برمیگرده به اون مجدد زمان تو این منطقه که یک حیات واقعی به جامعه تزریق کرد. خدا بهش برکت داد. یک بچه روستایی از روستای بلوک بلند میشه میره مدینه و اونجا از اون زلال، اون چشمه زلال و پاک و صافی خودش رو سیراب میکنه و میاد منطقه رو سیراب میکنه. خوب دقت میکنید که امیر المؤمنین رضی الله عنه دعا میکنه خدایا مرگ در راه خودت، شهادت در راه خودت و مردن در شهر پیامبرت نصیبم بفرما. هم شهادت نصیبش شد، هم در محراب خنجر خورد و هم در مدینه. حالا بهترین نوع مرگ نصیبش شده. در مدینه دو جا هست برای دفن شدن. یک قبرستان بقیع است که بیش از 10,000 صحابی پیامبر صلی الله علیه و سلم که همراهش بودن، شاهد نزول وحی بودن، جبرئیل رو دیدن، در غزوات همراه شمشیر می زدن، در همه فراز و نشیب و زندگی همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن، در غزوه بدر همراهی کردن. به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن تو به ما بگو به بیابان بزنید، خودمون رو به بیابان میزنیم، بگو برید به کوها، میریم تو کوها، به جنگل بزنید، به دریا بزنید، ما این اقیانوس ها رو شنا میکنیم. خدا و رسول خدا از ما راضی باشن. پیامبر دستش رو بلند کرد و دعا کرد برای اهل بدر. در قبرستان بقی بیش از 10,000 صحابه دفن اونجا، از جمله حضرت عثمان رضی الله عنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند در آخر الزمان ایمان به مدینه برمیگرده، همون طوری که مار به سوراخش برمیگرده. من استطاع منکم ان یموت بالمدینه فلیفعل. اگر یکی از شما میتونه در مدینه بمیره پس انجام بده این کارو، نه اینکه بره تو مدینه خودکشی بکنه. اگر خدا نصیبش کرد که تو مدینه زندگی بکنه، از مدینه خیلی خارج نشه. بعضی از زنها، پدرها و مادرها فقیر خودمون در سفر حج رفتن، در سفر عمره رفتن، اما با سوز دل دعا کردن خدایا ما را به خانه خدا برسون و شهر پیامبر
و ما را مرگ ما را همونجا قرار بده که تو شهر پیامبر بمونیم. من خیلی ها رو میشناسم، پیرمردای فقیر، پیرزنهای متواضع و مسکین، دعاشون مستجاب شده، رفتن حج، همونجا موندن. 2 میلیون حاجی در عرفات حاضر شده و جنازه‌شون نماز خونده. در قبرستان معلا کنار ام المؤمنین خدیجه دفن شدن، در قبرستان بقیع دفن شدن. پس مردن در مدینه یک شرفه، یک سعادته، یک امتیازه. در جمع 10,000 صحابه نورانی رسول الله صلی الله علیه وسلم دفن شدن. پس امیر المؤمنین تلاش میکرد که خوب بمیره. حالا خوب ضربه خورده، داشت مستجاب شده، حالا خوبم دفن بشه. کجا دفن بشه؟ تو حجره پیامبر، متعلق به ام المؤمنین عایشه است، پدرش و شوهرش خوابیده، یا تو قبرستان بقیع. بعضی موقع چیزایی به ذهن ما میرسه، میگیم نه نه این سنگینه، این دعا رو نکنیم، این خیلی بزرگه. نه، همون دعای بزرگت بکن. بعضی از عزیزان میگن ما را نوکر در بهشت بکنن، همون نگهبان در بهشت هم باشیم کافیه. نه، فردوس بطلب. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر بهشت از خدا تقاضا کردید، بهشت فردوس تقاضا بکن. بالاترین رتبه در بهشت فردوس اعلاست. حالا جواب ام المؤمنین چه بود؟ گفت عبدالله پسرم برو سلام بابا را برسون. بگو مادر سلام میرساند و به بابا بگو که رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتی در حیات بودن این جمله ها را میگفتن: دخلت انا و ابوبکر و عمر، خرجت انا و ابوبکر و عمر، جلست انا و ابوبکر و عمر، قمت انا و ابوبکر و عمر، ذهبت انا و ابوبکر و عمر، فعلت انا و ابوبکر و عمر. همیشه ورد زبانش بود رسول الله صلی الله علیه و سلم، ازش میشنیدم. رفتم من ابوبکر و عمر، آمدم من ابوبکر و عمر، بلند شدم من ابوبکر و عمر، نشستم من ابوبکر و عمر، خارج شدم من ابوبکر و عمر، داخل شدم من ابوبکر و عمر. و رسول الله از دنیا رفت، از عمر راضی بود، از شما راضی بود. من از حق خودم تنازل میکنم، میگذرم، شما بیاید اینجا دفن بشه در حجره من کنار شوهرم و پدرم. وقتی که عبدالله خبر بود گفت الحمدلله. تلاش میکرد که خوب بمیره، خون از بدنش در میره، تلاش میکنه که خوب دفن بشه، تو یک جای خوبی دفن بشه. آیا ما اینطور برای مردنمون تلاش میکنیم؟ یا طرف داره عود میزنه همونجور چه؟ خالی میکنه. طرف داره پیک میزنه همونجا خالی میکنه. طرف داره سجده میکنه در بانکوک بر پای یک زن رقاصه و خواننده روسی، سجده ای که باید برای رب العزت و الجلال باشه، میگه سبحان ربی الاعلا و بحمده، همونجا خشک میشه در حال سجده بر پای یک زن روسی و خواننده در بانکوک.